ذهن مریض میازاکی با ترس و وحشت اچ.پی. لافکرافت همچین اثری خلق میکنه. درود رفقا، به چنل خودتون خیلی خوش اومدین. اومدم جزئیات تاریخی و منابع ساخت بازی فوق‌العاده جذاب بلادبورن رو واسهتون تعریف کنم. شهر داغون و ترسناک یارنام، اکسیر احیا کننده اولد بلاد و شکارچی که من و تو هستیم، این سه تا در کنار هم یه بازی فوق‌العاده‌ای ساخته به اسم بلادبورن. ولی من الان میخوام جزئیاتی رو واسهتون بگم که هر کدوم از این سه تا موضوعی که گفتم، مثل اکسیر جوانی و شهر یارنام و شخصیت شکارچی ما، از کجا اومده و چه منبع تاریخی داره. بریم سراغ مورد اول، شهر یارنام که الگوی تاریخی این شهر ویکتوریای لندن یا رومانی یا جمهوری چک که نویسنده معروف اچ.پی. لافکرافت بسیار از این نمادها توی کتاباش استفاده کرده. بچه‌ها یه موضوعی هستش که منم تازه به این موضوع پی بردم. این محیط‌های ترسناکی که می‌بینیم توی بازی‌ها مثل آرخام سیتی و محیط‌های ترسناکی که توی بازی‌های بلادبورن و سری دارک سورس می‌بینیم، همشون ساخته ذهن اچ.پی. لافکرافته. همچنین میازاکی توی یکی از مصاحبه‌هاش گفته که زمان کودکی کتاب‌های لافکرافت رو می‌خونده، کتاب‌های فوق‌العاده ترسناک. استفاده لافکرافت از این نمادهای ترسناک توی داستان‌هاش باعث شده که میازاکی هم بیاد و به این موضوعات علاقه‌مند بشه و از این نمادها توی بازی‌هاش استفاده کنه. کوچه پس کوچه‌های تاریک و ترسناک یارنام که ما رو یاد دوران خون‌آشامی رومانی داره میندازه و همین موضوعات رو ما تو بازی بلادبورن هم می‌بینیم. خب تا اینجا فهمیدیم که الگویی که شهر یارنام از روش ساختن منطقه ویکتوریای لندن یا کشور رومانی و یا جمهوری چک که بیشترین احتمال به اینه که از سمت ویکتوریای لندن الگو گرفته باشن. حالا بریم سراغ موضوع بازی که از کجا الگو برداری شده. خوب دقت کنید. شهری با خاصیت شفابخشی به واسطه یه اکسیر به اسم اولد بلاد. این اولد بلاد از کجا اومده؟ طبق بازی یک دانشگاهی بوده به اسم ویرجن ورس که توی این دانشگاه یه استاد بزرگی داشته به اسم مستر ویلن که این استاد دانشگاه و استاد تمام این دانشگاه بوده و کارشون تحقیق و ارتقا و رشد بشریت بوده. یه روز این شخص به همراه دانشجوهاش، یعنی مستر ویلن و به همراه دانشجوهاش، میرن تحقیقات خودشون رو شروع میکنن و به یه معبد میرسن. توی اون معبد میرسن یه سری موجودات میبینن به اسم تومراها که از خون اونا میتونن به اولد بلاد دست بیارن. اولد بلاد حالا چه کاری میکنه؟ اولد بلاد باعث میشه کسایی که در حال مرگ هستن و یه بیماری لاعلاج گرفتن و عمری دوباره ببخشه. ولی هیچ چیزی تو این دنیا، حتی تو دنیای لافکرافت هم رایگان نیستش. مستر ویلن، همون استاد بزرگ دانشگاه، ابتدا از این موضوع میترسه و دوست داره که به این موضوع اصلا نزدیک نشه و چشم پوشی کنه و اولد بلاد رو بذاره کنار. یک جمله خیلی معروفی داره که توی بازی هم گفته میشه: Fear the old blood. از خون کهن بترسید، یعنی از چیزی که اطلاعاتی در موردش ندارید دوری کنید. ولی یکی از دانشجوهاش به اسم لارنس ایشون مقاومت میکنه و میگه نه استاد، من میخوام برم از این خون کهن استفاده کنم، همون اولد بلاد، و میخوام که مشهور بشم. ولی خب استادش با این کار مخالفت میکنه. ولی اون دانشجو به همراه چند نفر از طرفداراش میرن و یه مکتب جدید میزنن و توی اون مکتب شروع میکنن به تکثیر و رشد اولد بلاد و یک جورایی کار اقتصادی باش راه میندازن. ولی به مرور زمان میگذره اینا فکر میکردن یک جاده یک طرفه، یعنی اینکه اولد بلاد بدونی که چیزی ازشون بخواد داره سلامتی رو در اختیارشون میذاره. ولی اینطوری نه. کسایی که بهشون اولد بلاد تزریق میشد پس از مدتی تبدیل به زامبی یا به اصطلاح خود بازی تبدیل به بیست میشدن، یعنی هیولا. خب تا اینجا فهمیدیم که اولد بلاد از کجا میاد. تا اینجا داستانی رو گفتم که توی بازی روایت شده برای اولد بلاد. ولی خب جریان تاریخیش رو میخوام واسهتون تعریف کنم. هممون میدونیم که خیلی فیلم‌های زیادی ساخته شده در مورد اکسیر جوانی و دارویی رو که مرده ها رو زنده میکنه و فیلم‌های مختلفی در موردش ساخته شده. ولی شاید باورتون نشه، ولی اکثر این فیلم ها الگوشون کتابای اچ.پی. لافکرافت بوده در مورد اکسیر جوانی. چون اچ.پی. لافکرافت هم توی یکی از کتاب‌های معروفش در مورد این اکسیر جوانی صحبت میکنه. ولی خب من الان میخوام یک ارتباطی بدم بین دو بازی و دو دنیای مختلف. ببینید بچه‌ها، ما یه سندرومی داریم به اسم سندروم کوتارد که این سندروم یه سری اختلالات روانی ایجاد میکنه که اون شخص احساس سلامتی میکنه و در ازای سلامتیش عقلشو و منطق خودشو از دست میده. داخل بازی بلادبورن ما همچین سندرومی رو شاهدش هستیم، یعنی یه جورایی مردم دارن زامبی میشن، چهرهشون متفاوت‌تر از زامبی و تبدیل به یه هیولاهای خاص ترسناکی میشن توی بازی. ولی این سرمنشأش همون سندروم کوتارده که هم توی بازی رزیدنت اویل ازش استفاده شده و هم توی بازی بلادبورن. حالا چطور به این نتیجه رسیدم؟ چون اولش مردمی که میرفتن به شهر یارنام برای شفابخشی میرفتن و اونا نمیدونستن که قرار اولد بلاد چه بلایی سرشون بیاره و در ازاش اولد بلاد اونا رو بعد از چند روز تبدیل به هیولا میکرده، یعنی همون زامبیایی که تو رزیدنت اویل
تبدیل میشدن و توی رزیدنت ایویل وقتی مرده ها رو بهشون ویروس تی تزریق میکردن اونا دوباره تبدیل به زامبی میشدن. یه جورایی توی رزیدنت ایویل مرده ها رو زنده میکردن با ویروس تی، توی بلادبورن بیماران لاعلاج رو تبدیل به بیست میکردن، هیولا میکردن توسط اولد بلاد. اون توی شهر راکون سیتی اتفاق میافتاد و این توی شهر یارنا. حالا تا اینجا بازی فهمیدیم اولد بلاد ریشه تاریخیش از کدوم سندروم داره به وجود میاد. حالا نکته آخری و پایانی رو واسهتون بگم، نکته شکارچیه. علتی که ما شکارچی هستیم چیه؟ اینه که وقتی ما میایم تو این شهر که بیماری خودمون رو درمان کنیم، یه نفری میاد با ما یه قراردادی میبنده، میگه آقا من در صورت بیماری تو رو درمان میکنم با اولد بلاد و نمیذارم تو تبدیل به هیولا بشی که بری و اکثر هیولاهایی که اون بیرون هستن رو بکشی و ما این قرارداد رو امضا میکنیم در ازای پولی که نداشتیم بدیم و میریم بیرون و هیولا رو میکشیم تا بالاخره بتونیم از اون شهر خلاص بشیم. دقیقاً همین موضوع سر بازی رزیدنت ایویل اومد که شخصیت‌هایی مثل لیان و کریس و ایدا وانگ اینا شخصیت‌های شکارچی بودن. یعنی دقیقاً نقشی که ما داشتیم توی شکارچی تو بلادبورن، اونا همون نقش رو توی شهر راکون سیتی داشتن به عنوان شکارچی و زامبی‌هایی که دست پرورده خود انسان‌ها بودن و ما به عنوان شکارچی می‌کشتیم. خب دوستان تا اینجا فهمیدیم که اولد بلاد ریشه تاریخیش کجاست، شهر یارنام ریشه تاریخیش کجاست و همچنین شکارچی که ما هستیم از کجا به وجود اومده. خب دوستان ممنون که تا اینجا ویدیو همراهیم کردین. لطفاً سابسکرایب و لایک و کامنت یادتون نره. بدرود رفقا.